تو جلسه‌های قبل مفهوم الکتریسیته رو خوب یاد گرفتیم و نکته‌های مهمی دربارش گفتیم. الان وقتشه که انواع الکتریسیته رو یاد بگیریم که تو بحث ما دو تا بیشتر نیست. الکتریسیته ساکن، الکتریسیته جاری. سلام رفقا، امیدوارم حالتون صد باشه. من پوریان و خوش اومدید به این جلسه از سری ویدیو مفاهیم پایه‌ای برق. حتما شده تا حالا رو فرش یا موکتی راه برید، بعد دست به جسم رسانا بزنید مثل دستگیره آهنی در که یه جرقه‌ای بزنه و یه شوکی بهتون وارد بشه. حتما شده تا حالا موقع پوشیدن یا درآوردن لباسی یه سری جرقه‌ها رو بدنتون احساس کنید. تقریبا هممون دیگه اون آزمایش رو انجام دادیم که یه شونه پلاستیکی رو به سرمون کشیدیم و نزدیک خرده‌های کاغذ کردیم و خرده‌های کاغذ جذب اون شونه پلاستیکی شدن. یا اینکه یه بادکنکی رو موهامو کشیدیم و نزدیک دیوار کردیم و اون بادکنک به دیوار چسبیده. همین اتفاقات زیر سر الکتریسیته ساکنه. اول ببینیم الکتریسیته ساکن چیه، بعد برگردیم سر این مثال. الکتریسیته ساکن بین دو تا جسم اتفاق میفته که حداقل یکیش نارسانا باشه. میتونه جفتش هم نارسانا باشه یا اینکه یکیش رسانا و یکیش هم عایق باشه. به این دو تا شکل نگاه کنید. دو تا جسم نارسانا داریم که از نظر الکتریکی خنثان. حالا اگه این دوتا رو برداریم و به هم مالش بدیم، قبل از این کار هر جسم تعداد بارهای منفیش با بارهای مثبت خودش برابر بوده چون خنثی بوده. اما اگه مالش داده بشن این دوتا جسم به هم، یه انرژی بینشون به وجود میاد که الکترون‌ها از یه جسم میپرن میرن تو اون یکی. اینکه این انرژی چه شکلی به وجود میاد یا اینکه الکترون‌ها از کدوم جسم به کدوم یکی میرن هنوز موضوع بحث بین محققاست. یه سری جدولا و یه سری نکات اینا هست دربارش، اما بازم ناقصه. ما هم بهش کاری نداریم. برای ما این اهمیت داره که دو تا جسم رو به هم مالش بدیم که حداقل یکیش هم نارسانا باشه، الکترون از یکی میپرن میرن تو اون یکی. اینجا بعد از جدا شدن این جسم الکترون گرفته و بار غالبش منفی شد. این یکی الکترون از دست داده و بار غالبش مثبت شده و هر کدوم بارای غیر همنامشون رو جذب میکنه. توی این یکی مثال این بار یه جسم عایق داریم و یه جسم رسانا. بازم اگه این دوتا رو به هم مالش بدیم، الکترون ها برای مثال از جسم نارسانا میرن توی جسم رسانا. حالا اگه این دوتا رو از هم جدا کنیم، باز الان اینجا این الکترون از دست داده، جسم عایق ما بارش مثبت شده، اما توی جسم رسانا الکترون هایی که وارد میشن میدونیم میتونن توی اون جسم آزادانه حرکت کنن. این ویژگی جسم رسانایی که قبلا گفتیم. و الکترون ها به هم نیروی دافعه وارد میکنن. از چی میشه؟ از هم دور میشن، الکترون های اضافی میان روی سطح، طوری که جایی که نوک‌تیزتره تجمع بار منفی بیشتره. این هم یه خصوصیت جسم رسانه‌ای که الکترون هایی که واردش میشن از هم دور میشن میان روی سطح و جایی که نوک‌تیزترن بیشتر تجمع میکنن. فقط حواسمون باشه که جسم رسانه باید عایق نسبت به محیط اطرافش باشه، چون اگه به جای متصل بشه ممکنه که تمام اون الکترون ها خارج بشن و اون خنثی بشه. مثلا باید با یه نخ عایق از یه جای آویزونش کنید تا اینکه نسبت به محیط اطرافش ایزوله بشه. توی دوتا مثالی که زدیم الکترون ها از یه جسم رفتن توی یه جسم دیگه و اونجا ساکن باقی موندن. به خاطر همین بهش میگیم الکتریسیته ساکن. حالا که میدونیم الکتریسیته ساکن چیه، بریم سراغ مثالای اولی ویدیو. اما قبلش اگه این ویدیو براتون مفید بود ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید. حتما کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. وقتی ما روی فرش یا موکتی راه میریم، الکترون‌ها از بدنمون خارج میشن و میرن توی فرش و بدنمون بار مثبت پیدا میکنه. و چون بدن ما انسان‌ها رسانه‌های الکتریکیه، این بارهای مثبت میان رو سطح بدنمون جوری که نقاط نوک‌تیزتر مثل نوک انگشتامون تجمع اون بار بیشتره. حالا ما میایم به یه جسم رسانا دست بزنیم، مثلا دستگیره آهنی در رو بگیریم. دو تا جسم رسانا دارن برخورد میکنن به هم که تو جفتشون الکترون‌ها راحت حرکت میکنن و الکترون‌ها هجوم میارن به سمت بدنمون تا بدن ما رو دوباره خنثی کنن و ما اون هجوم بار منفی رو به صورت یه جرقه و شوک احساس میکنیم. مثالای دیگه هم دقیقاً به همین شکل توجیه میشن. دو تا جسم بودن که به هم مالش داده شدن، الکترون‌ها از یک جسم رفتن تو اون یکی و بعدش بار غیر همنام خودشون رو جذب کرد. اما یه نکته میمونه. توی مثال بادکنک یا اون شونه‌ای که به سرمون کشیدیم، برای مثال شونه بار مثبت پیدا کرده. نزدیکش کردیم به خرده‌های کاغذ. خرده‌های کاغذ که باردار نشده بودن، خنثی بودن. پس اونا چه شکلی جذب شونه شدن؟
بیاین فرض کنیم که این خطکش پلاستیکی حکم همون شونه رو داره. به موهامون کشیدیم و الان بار مثبت پیدا کرده. نزدیکش میکنیم به خورده کاغذ. بار مثبت روی خطکش بار مثبت کاغذ رو هل میده و بار منفی رو میکشه سمت خودش. و اینجا میگیم توی کاغذ یه حالت دو قطبی به وجود میاد. بارهای منفی اومدن این سمت، بار مثبت اون سمت. و الان نیروی جاذبه بین این دوتا بیشتر تا نیروی دافع و یه جاذبه کوچیکی بین خطکش و کاغذ به وجود میاد که بعد از این مدت هم خنثی میشه و از بین میره. الکتریسیته ساکن یه سری جاها کاربرد داره. مثلا توی چاپگرای لیزری ازش استفاده میشه. اما اکثر جاها ایجاد مزاحمت میکنه و خطرناکه. مثلا این ویدیو رو نگاه کنید. الکتریسیته ساکنی که وجود داشته باعث ایجاد یه جرقه میشه. و چون مواد قابل اشتعالی اونجا بوده باعث آتش سوزی میشه و این خطر به وجود میاد. کسایی که با قطعات الکترونیکی کار میکنن باید خیلی حواسشون باشه که بدنشون همیشه خنثی باقی بمونه. چون اگه الکتریسیته ساکن رو بدنشون باشه ممکنه یه جرقه‌ای به اون قطعه الکترونیکی زده بشه و اون قطعه خراب بشه. برای همین اکثرشون از یه سری دستبندا استفاده میکنن که به زمین متصل. زمین در هر حالت خنثی باقی میمونه. اگه یه جسمی الکترون اضافی داشته باشه و به زمین متصل بشه، زمین اون الکترون اضافه رو ازش میگیره و خنثیش میکنه. ولی خودش خنثی باقی میمونه. یا اگه جسمی الکترون کم داشته باشه، زمین اون الکترون رو بهش میده و اون رو خنثی میکنه و خودش هم خنثی باقی میمونه. برای همین کسایی که با قطعات الکترونیکی کار میکنن از اون دستبند استفاده میکنن تا به زمین متصل باشن و همیشه خنثی باقی بمونن. الکتریسیته ساکن نکته‌های زیادی داره. اینکه چرا ما تو زمستون بیشتر احساسش میکنیم یا اینکه چرا کسی که بدنش الکتریسیته ساکن داره موهاش از هم دیگه فاصله میگیره. اگه بخوام همه اینا رو اینجا بگم ویدیو طولانی میشه. ولی برای چند تا ویدیو کوتاه میسازم و به صورت شورت توی همین کانال قرار میدم. اونا رو هم ببینید حتما. حالا که فهمیدیم الکتریسیته ساکن چیه، درک الکتریسیته جاری خیلی برامون راحت‌تر شد. الکتریسیته جاری مخصوص اجسام رسانه‌ست. گفتیم که الکترون‌ها به راحتی میتونن توی اجسام رسانه حرکت کنن. اصلا به همین دلیل بین دو تا جسم رسانه الکتریسیته ساکن به وجود نمیاد. چون قبل از اینکه هر اتفاقی بیفته الکترون‌ها سریع جابجا شدن و دوباره جسم رو خنثی کردن. ولی میتونیم یه انرژی روش بذاریم که الکترون‌ها روی جسم رسانه حرکت بدیم و تبدیلش کنیم به الکتریسیته جاری. مثلا این سیم مسی رو نگاه کنید. مس رسانه‌های خوب الکتریسیته است. اگه ما انرژی دو سمتش بذاریم جوری که از این ور الکترون‌ها رو هل بدیم، از اون ور الکترون بگیریم، میتونیم الکترون‌ها رو توی طول این سیم جاری کنیم و الکتریسیته جاری داشته باشیم. اینکه این انرژی رو ما چه شکلی به وجود میاریم یا اینکه الکترون‌ها رو چجوری جاری می‌کنیم، این موضوع ویدیو بعد ما. پس ویدیو بعدی رو به هیچ وجه درس ندید. الکتریسیته جاری دنیای ما رو متحول کرده. الان به هر سمتی نگاه کنیم یه اثر از الکتریسیته جاری می‌بینیم. اگه نظری یا پیشنهادی درباره این ویدیو یا هر ویدیو دیگه داشتید تو این کانال حتما توی کامنت‌ها بگید. همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. اگه دوستی آشنایی دارید که به این ویدیو نیاز دارن براشون بفرستی تا اونام استفاده کنن. کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. مرسی که این ویدیو رو دیدید. توی ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا.